با سلام، توی این ویدیو تصمیم داریم تعویض رم دستگاه HP 355 G2 را آموزش بدیم. برای این کار دستگاه باید خاموش باشه و باتری رو از دستگاه خارج کنیم. در صورتی که باتری رو دستگاه باشه، برق داخل مادربرد وجود داره و ممکنه به دستگاهمون آسیب برسونه. خب برای این کار من دستگاه رو برمیگردونم. ابتدا باتری رو از دستگاه خارج میکنم به این صورت. رم ما در این قسمت قرار داره که من شروع میکنم به باز کردن در قاب. رم این مدل دستگاه رم DDR3 PC3L هست که در پایان این ویدیو نحوه خرید این کالا رو توضیح دادیم. خب بعد باز کردن پیش با استفاده از ابزار در قاب رو باز میکنم به این صورت و با فشار دست زبونهای رم رو آزاد میکنم و رم رو از دستگاه خارج میکنم. برای جا زدن دوباره رم اونو داخل شیار قرار میدم و اونو به سمت پایین فشار میدم به این صورت. من الان میتونم رم جدیدم رو جایگزین کنم. حالا برای آشنایی با نحوه خرید این کالا به ادامه ویدیومون توجه کنید. برای خرید این کالا میتونید به آدرس www.iranfso.com مراجعه کنید و یا عبارت کامپیوتر افق رو به صورت فارسی در مرورگرتون جستجو کنید. بعد این کالا رو خریداری کنید.